بالاخره رسیدیم به جذابترین بخش دوره آموزشی من، ترید فیوچرز. تو این بخش تبدیل به یه تریدر حرفه‌ای فیوچرز به صورت روزانه میشی. خیلی خوشحالم که تو این هوای زیبا و پر از انرژی دارم این قسمت رو ریکورد میکنم. اگه آماده ای بزن بریم. درود به همه بچهای کامیونیتی سروش. من اومدم با یه ویدیو پولساز دیگه. به قسمت 4 آموزش ترید من از 0 تا 100 خوش اومدید. تو این قسمت تمام نکات حرفه‌ای فیوچرز رو از 0 تا 100 بهتون یاد میدم. تکنیک های اسکیلین، اسکیل آد، مدیریت پوزیشن، تریلینگ استاپ، مدیریت ریسک حرفه‌ای فیوچرز، تصمیمات ناگهانی که تو فیوچرز باید بگیرید، همه رو یاد میگیرید و با محیط حرفه‌ای پلتفرم سروش اکس فیوچرزش آشنا خواهید شد. اگه قسمت های قبلی رو ندیدید پیشنهاد میکنم برید و از صفر با دقت و حوصله ببینید که برسید به این قسمت آماده باشید تا فیوچرز رو با حوصله شروع کنیم. بدون معطلی بزن بریم آموزش رو شروع کنیم. خب بچه با آموزش فیوچرز خوش اومدید. قسمت های قبلی رو ندیدید ببینید که با محیط پلتفرم آشنا شید. KYC تون رو حتما انجام بدید. با کارت ملی، شناسنامه، گواهینامه میتونید KYC کنید. VPN رو خاموش کنید، اپ رو ببندید، باز کنید که بتونید KYC کنید. زبان فارسی هم اضافه شده. VPN رو خاموش کنید میبینیدش. تاریخ شمسی هم اضافه شده. اینجوری میتونید تاریختون رو هم تاریخ شمسی بذارید و با بقیه امکاناتش بعداً خودتون آشنا میشید. سوالی هم داشتید میتونید اینجا تو آیدیاز از دوستان بپرسید. شبکه اجتماعی خیلی پیشرفته و پویاییه و کم کم به درآمدم میرسونتتون. یعنی ماینینگ داره، ایردراپ داره. اگه سیگنال میذارید سیگنالاتون اینجا براتون پول میسازه. حالا به اینا میرسیم، فعلا نمیخوام واردش بشم. بریم سراغ فیوچرز. اینجا تو تب ترید که برید دیفالت اسپات، این بغلش فیوچرزه. تو محیط فیوچرز من سریع سری توضیحات رو میدم، خیلی سریع پیش میریم و سعی میکنم هر چی که جا افتاد رو بهتون بگم، یعنی نگران نباشید. میخوام سریع و کاربردی پیش بریم. اولین چیزی که اینجا میبینیم خب یه موجودیه، available balance. اینجا من میخوام ابتدا بیام چیکار کنم؟ از وب تری والتم یه مقدار دیگه پول انتقال بدم به فیوچرز که البته به اثبات ابتدا میره. خب کانکتش میکنم. من میخوام $100 انتقال بدم به اثبات، بعد بفرستم به فیوچرز. کانکشن. حالا اینجا من $100 رو از وب تری والت ترانسفر رو میزنم، انتقال میدم به سروش اپ. میگه آقا انقدر مثلا این دپ میخواد یه تراکنشی انجام بده چون به بی ام بی صفره، $100 رو نمیشناسه چون بی ام بی. کانفرم میکنی؟ من تا کانفرم نکنم و رمزو نزنم پولی نمیره، پس باید کانفرم کنم. فی معاملات، فی تراکنش هم اینجا صفره. فقط دقت کنید این ولت وب تریتون به هیچ وجه با صرافی داخلی تراکنشی نداشته باشه از قبل تو هیستوریش. خب تراکنش انجام شد، اینم هشش 2-3 دقیقه طول میکشه تا بشینه به ولت اثباتم. خب بچه ها من فکر میکنم دپازیت انجام شده و آره این $100 اومده. حالا میام اینجا ترانسفر رو، اینترنال ترانسفر رو میذارم از اثبات به فیوچرز. این $100 رو همش رو انتقال میدم. خب الان تو ولت فیوچرز هم $128 من دارم. میخوام چیکار کنم؟ میخوام یک معامله لانگ روی بیت کوین باز کنم. لانگ و شورت یعنی چی؟ ببینید توی فیوچرز برخلاف اسپات شما میتونید روی ریزش مارکت هم معامله باز کنید. روی بالا رفتنش که معامله باز میکنید، روی ریزش هم میتونید باز کنید. بهش میگم معامله شورت. لانگ هم که مشخص همون معامله خریده. پس اینجا به معامله‌ای که روی ریزشه میگن معامله شورت یا فروش. معامله‌ای که روی بالا رفتن بازار شما باز میکنید بهش میگن معامله خرید یا لانگ. اوکی؟ حالا چرا میشه این کارو کرد؟ ببینید تو فیوچرز شما وقتی اینجا من $128 موجودی دارم، در واقع این $128 تتره. من که بیت کوین ندارم بخوام بفروشمش. در واقع دارم با این تتره یک قراردادی میخرم، یه برگه قرارداد که اسمش هست قرارداد شورت بیت کوین. یعنی با ریزش بیت کوین من سود میکنم، یعنی رو قیمت فعلی میخرم $105,160. خب قرارداد شورت بیت کوین آقا، اسم یه اسمه، فرض کن یه اسمه، این هرچی بریزه ارزش پیدا میکنه. چرا؟ چون من پیش بینی کردم که بیت کوین میخواد بریزه دیگه. حالا اونی که برعکس لانگ گرفته اون ضرر میکنه، من سود میکنم.
خیلی میگن این قماره، ولی نه، این قمار نیست، حرام هم نیست. شما داری یک چیزی رو میخری، مثل برگه سهامه، یه اوراق بهاداری رو میخری که ارزشش با نوسانات بازار مشخص میشه. حالا این قرارداد بین شما و صرافی و نفر مقابل یا افرادی که در واقع قرارداد در واقع مخالف تو رو میخرن، یعنی لانگ، تو شورت میخری، اونا لانگ میخرن. در واقع این قرارداد بین شما، آقا تو میگی من با اختیار خودم، با در واقع تصمیم خودم میخوام روی بیت کوین معامله شورت باز کنم، نظرم اینه میریزه، صرافی این قابلیت رو بهت میده که بیای و روش معامله باز کنی، رو پیش بینی خودت ریسک کنی و معامله باز کنی. پس مشکل شرعی نداره. حالا خیلی بازم فکر میکنم داره، ولی در کل بدونید که نداره، یه قرار داده. پس من یه معامله لانگ میتونم باز کنم، یه شورت. حالتی داره صرافی سروش که همزمان روی ارز میتونم دو تا معامله باز کنم، یعنی هم لانگ هم شورت در دو جهت، نه دو تا. این بخشی که میبینید بهش میگن اوردر بوک که احتمالاً باهاش آشنایید. اگر اینا رو بلدید میتونید این پارت ویدیو رو پایین پارت دیگه، این پارت رو رد کنید و برید به مباحث پیشرفته تر برسید. ولی این بخش اوردر بوکه و اینا اوردرهای فروشن یا شورت، قرمزا. این نارنجی هم اوردرهای لانگن یا خرید. این هم که سویچر رو میتونید باش پیر رو عوض کنید، مثلا هر ارزی که بخواید با پیر USDT. پیر یعنی جفت ارز دیگه. وقتی میگیم BTC USDT یعنی پیرش با USDT، یعنی با USDT جفته. این هم یه اصطلاحی که خیلی شاید براشون سوال باشه. فاندینگ ریت رو داریم تو محیط فیوچرز که هر 8 ساعت اینجا معامله کنندگان شورت و لانگ به همدیگه یه فی پرداخت میکنن اگه معامله باز داشته باشن. یعنی موقع است معاملتون چند ساعت باز میمونه، چند روز میمونه، یه فی خیلی اندک، اصلا حساب نمیشه، نگرانش نباشه، اینقدر کمه که اصلا حساب نمیشه. مگه اینکه شما مثلا پوزیشناتون چند میلیون دلاری باشه که بازم براتون حساب نمیشه، یعنی انقدر ناچیزه نسبت به پولتون. ولی این فی اینجوری محاسبه میشه. پوزیشن های لانگ وقتی فاندینگ ریت مثبته به پوزیشن های شورت پرداخت میکنه، اگه اشتباه نکنم. آره، وقتی فاندینگ ریت پوزیتیوه پوزیشن های لانگ به شورت پرداخت میکنن و اگر فاندینگ ریت منفی باشه پوزیشن های شورت به لانگ اون فی رو پرداخت میکنن. حالا چی هست اصلا؟ برای چیه؟ برای اینکه قیمت کانترکت فیوچرز رو با اثبات یکی نگه داره و خیلی نزدیک نگه داره و صرافی‌هایی که نقدینگی بالایی دارن در واقع این قیمت، این لیکویدیتی باعث میشه که تریدرها تو فیوچرز راحت تر ترید کنن و اون اختلاف و نوسانات خیلی عجیبی بین اثبات و فیوچرزشون نباشه. برای همینه که صرافی سروش بین تریدر و فیوچرز خیلی با سرعت داره محبوب میشه، چون نقدینگی خیلی بالاست. این روز تعطیل، حجم معاملات به شدت تو کل بازار پایینه، ولی نقدینگی اینجا 5.5 میلیارد دلار فقط تو فیوچرز تو یک روزه رو بیت کوین. و این نقدینگی تعیین کننده است تو معاملات شما، تو سود و زیان شما. خیلی مهمه که شما با صرافی کار کنید که نقدینگی بالایی داشته باشه، چون اگر نقدینگیش پایین باشه، مخصوصا تو حجم معاملات زیاد، انقدر اعصابتو خورد میکنه، انقدر از لحاظ روانی اذیتت میکنه یا کندلای عجیب غریب میزنه که شما نمیتونی توی معامله دووم بیاری و یا با ضرر میبندیش، یا خلاصه نقدینگی یک اصله. بریم سراغ باز کردن یه معامله خیلی سریع. اینور فرم اوردره و اینجا میتونید معامله باز کنید. من 128 دلار موجودی دارم. این اسلایدر رو که بکشم ببینید تقریبا 10 دلار میخوام ببرم توی معامله. با چی؟ با اهرم 10x. میگم چیه این؟ در واقع حجم معامله منو 10 برابر میکنه. اگه بذارمش رو 125 100 برابرش میکنه، 125 برابرش میکنه. من با اهرم 10x میخوام یه معامله 10 دلاری باز کنم. یعنی صرافی به من پتانسیل رو میده که 100 دلار ببرم تو معامله، ولی با 10 دلار، فقط 10 دلار فرض کنید پول دارم. پس من 10 دلار با اهرم 10 ببرم تو معامله لانگ، ببینیم چی میشه. خب یه اوردر باز شد، یه ذره قیمت هم فاصله داره، منتظر میمونم تا بذار کنسلش کنم. بذارید اینجا کنسل رو بزنم، رو قیمت مارکت اینجا اینو انتخاب میکنم مثلا، یا این فروشنده ها یکیشو انتخاب میکنم که سریع از یکی از اینا اوردرم مچ بشه. لانگو میزنم. خب قیمت نوسان داره بچه‌ها، ببینید اینجا 135 قیمتی که من سلکت کردم، الان قیمت 138. همین که برسه بهش باز میشه. باز شد. خب
این یه معامله باز. پس $10 بردیم تو معامله با اهرم 10x از نوع کراس و ایزوله رو میگم بهتون چیه، صبر کنید. از نوع کراس الان یه معامله باز دارم. اینجا پوزیشن سایز رو دارم که به بیت کوین میشود تقریبا 201، یعنی 1000 بیت کوین به یو اس دی تی میشه $105. چرا؟ چون من $2.5 مارجینمه، یعنی اون حجم پولی که تو این معامله آوردم با اهرم 10 ضرب در 10 که بشه میشه $105. سود و زیانم هم ضرب در 10 میشه. یعنی اگر من مثلا بازار 1% رشد کنه ضرب در 10 میشه، من 10% اینجا سود میکنم. اینجا ROE اون سود و زیانیه که فعلا توشم و چون تازه باز شده فعلا تغییر آنچنانی نکرده. و وقتی که در واقع 1% بیت کوین رشد کنه من 10% نسبت به $10 هم میرم تو سود، یعنی $1 سود میکنم. اینجا unrealized P&L یعنی سود و زیان محقق نشده، یعنی شناوره دیگه، یعنی هنوز بسته نشده تا پوزیشن بازه، یعنی تغییر میکنه دیگه بسته به قیمت بازار. اینم اینجا یه شات سود میتونم شیر کنم با دوستام و تو آیدیاس تو پروفایلم میتونم استوریش کنم همه ببینن. آیدیاس چیه؟ اینجاست، یه جایی که همه تریدرها هستن، کلی سیگنال و تحلیل و آموزش میذارن. آخر آموزش بهتون میگم چه استفاده‌ای ازش کنید و چطور ازش پول در بیارید. برگردیم به فیوچرز. مارجین $10. MMR در واقع اون درصدیه که ببین اسمش روشه، Maintenance Margin Ratio، یعنی یه فرمولی داره و محاسبه میکنه که شما کی به خطر میفته معاملات و لیکوید میشی. وقتی که به 100 هی نزدیکتر میشه یعنی خیلی خطریه اوضاع، ولی الان اصلا زیر 1%، پس اوضاع خوبه چون ریسک معامله من خیلی پایینه. لیکوید پرایس از این ور شروع میکنیم. لیکوید پرایس صفره. لیکوید پرایس وقتی خیلی کمه و صفره، استیمیتد لیکوید پرایس یعنی تخمینیه، دقیق نیست، یه قیمتیه که شما توش معاملات لیکوید میشه اصطلاحاً، یعنی بسته میشه و با ضرر از بازار خارج میشه و کل پول تو از دست میدی. اینجا صفره. چرا؟ چون من یه مدیریت سرمایه خوبی دارم رعایت میکنم. من 100 و خورده دلار داشتم، خب 100 و خورده دلار داشتم، $128، فقط $10 آوردم تو معامله از نوع کراسه. اینجا میخوام کراس رو بهتون توضیح بدم. معامله از نوع کراسه و من یعنی چی؟ یعنی من به اندازه کل این $118 میتونم برم تو ضرر تا تازه لیکوید بشم. اوکی؟ برای همین لیکوید پرایس هم مثلا صفره، چون امکان نداره من لیکوید بشم. یعنی بیت کوین شاید بشه مثلا $1000 من لیکوید بشم، مثال دارم میزنم. چرا؟ چون که کل این بالانس من پشتوانه مارجین منه. بالانس چیه؟ این موجودی فیوچرز همه. مارجین چیه؟ این پولی که تو معامله است. یعنی من اگر معامله بشه منفی 100% هم لیکوید نمیشم، چون به اندازه $118 دیگه من میتونم برم تو ضرر. اوکی؟ پشتوانه دارم. وقتی به اندازه اون برم تو ضرر من ممکنه بشه مثلا منفی 1000%، اونجا تازه لیکوید میشم. پس معامله کراس یه خوبی داره، این که لیکوید پرایس من رو خیلی بهش فاصله میده. برای کسایی که میخوان بلند مدت تو معامله بمونن و در واقع مدیریت سرمایه‌شون به این سبک خیلی میتونه مناسب باشه. اینتری پرایس که نقطه ورودمه، مارک پرایس هم قیمت فعلیه. با این پوزیشن آشنا شدیم. ریالایز پی ان ال هم یه منفی موقعی که پوزیشن بازه، چون اون فیه که من به صرافی دادم بابت باز کردم. ببین حجم معامله $105 بوده، من بابتش 0.03% تقریبا، یعنی ببخشید 3 سنت فی دادم، یعنی یه رقم خیلی معقول و ناچیز. یعنی فیای ما فی معقول و ناچیزیه. و بریم سراغ تی پی. تی پی و اسل چیه؟ تی پی یعنی تیک پروفیت، یعنی سودمو کجا بردار. اسلم یعنی استاپ لاس، یعنی کجاها منو معامله‌مو ضرر رو جلوشو بگیر، حد ضرر. استاپ لاس یعنی حد ضرر. من میگم اگر بیت کوین رفت توی مثلا تارگت هم اینه بشه $120,000 مثلا، تیک پروفیت کن، یعنی اتومات معامله رو برام ببند. چقدر سود میکنم؟ 141% سود میکنم، یعنی 14 و خورده دلار. استاپ لاس هم کجا باشه؟ اگر بیت کوین رسید به $95,000 معامله رو ببند. $10 یا 96% تقریبا، یا بذارید اینجوری $94,000 105% ضرر میدم، یعنی $11. من $10 تو معامله برده بودم، چطوری $11 ضرر میدم؟
به خاطر اینکه معامله کراسه و من 118 دلار دیگه پشتوانه دارم. اجازه اینو سیو کنم. ببین اینجا سیو شد. TPSL هم اینجا اومد. میبینید؟ بزنم روش هم باز میشه. اوکی؟ پس من 118 دلار دیگه پشتوانه این 10 دلار دارم. یعنی چی؟ یعنی من اگر بیت کوین بخواد بشه مثلا 5000 دلار، منفی 952% میشم، تازه 100 دلار ضرر میشم. اوکی؟ بازم لیکوید نمیشم. اگه بیت کوین بشه 5000 دلار. چرا؟ چون 118 دلار پشتوانه دارم و به اندازه اون میتونم برم تو منفی. امیدوارم کراس رو درک کرده باشید. ببندم اینو. این شد یه معامله باز. کراس رو گفتم، اهرم رو گفتم، لیکوید پرایس هم گفتم، MMR هم گفتم. اینا مفاهیم مهمی بود. بریم سراغ اینو ببندیم. کلوز میخوام بکنم. بریم ابزار معامله رو بهتون یاد بدم. یه کلوز داره. میگه آقا کلوز کن، کل معامله رو برام ببند. کلوز لانگ روی چند؟ روی مارک پرایس. یا میتونم قیمت بدم یا ولش کنم بذارم رو مارک پرایس، سریع برام ببنده. میبنده. اینجا ریورسش میتونم بکنم. الان معامله لانگه، یعنی در جهت صعود مارکت. میتونم برعکسش کنم، یا همشو یا نصفشو. بریم ببینیم چی میشه. اینو اگه برعکسش کنم، نصفشو برعکس کنم، یه پوزیشن شورت برام باز میکنه. ولی معامله شد چقدر؟ شد 5 دلار. 10 دلار بود دیگه تو لانگ. الان 5 دلارشو تو لانگ نگه داشته، 5 دلارشو آورده تو شورت. این که من میتونم روی یک ارز تو هر دو جهت معامله باز کنم رو بهش میگن هج مود. این که به چه دردی میخوره بعداً بهتون میگم. ولی بعضیا اصلا اینجوری معامله باز میکنن، یعنی یه لانگ یه شورت، بعد یه تناسبی بین مارجیناشون میدن، هر کدوم بره تو سود اون یکی میره تو ضرر دیگه، سریع اونو میبندن و با اون یکی میرن بالا مثلا. ولی کاربردهای پیشرفته تری هم داره که بعداً بهتون میگم، زیاد درگیرش نشید. فعلا فقط میخوام سریع شما فیوچرز رو یاد بگیرید، شروع کنید معامله باز کنید، چون ما یه کمپین داریم و داره شروع میشه و جایزه های خیلی خوبی داره. 6000 دلار جایزه داره و میتونید بهش برسید. خب من این معامله شورت رو اول ببندم. این کلوزه کارش اینه، ببینید کلوز میکنه، معامله رو برام میبنده. اینجا نکته، اینجا من یه دونه اوردر باز داشتم دیگه، همون لانگه، یه پوزیشن باز داشتم، براش TPSL ست کردم، تو بخش اوردرها میاد. یعنی اینجا یه اوردر از نوع SL دارم، اینجا یه اوردر از نوع TP دارم که میتونم هم ادیتشون کنم، هم کنسلشون کنم، هم تو خود پوزیشن برم این TPSL رو ادیت کنم. یه دونه بخش پارشال پوزیشن هم دارم TPSL که بهتون میگم چیه. یه ذره مفهوم پیشرفته تریه، احتمالاً توی بخش دوم فیوچرز بهتون میگم. ولش کنید. این معامله رو هم میبندم. پس از این بالا با کراس آشنا شدیم، با اهرم آشنا شدیم، با این بخش هنوز آشنا نشدیم، ولی یه توضیح کوتاه میدم. سینگل اسید مود داریم ما توی سروش اکس و مولتی اسید که هنوز فعال نشده. سینگل اسید یعنی فقط با USDT میتونم معامله باز کنم. مولتی اسید یعنی اگر بیت کوینی هم دارم میتونم بیام دارم اینجا توی در واقع فیوچرز هم و باش به عنوان وثیقه ازش استفاده کنم برای معاملات کراس که فعلا کاری باش نداریم. یه اوپن کلوز دارم اینجا که همون حالت هج مود است که من دو طرفه میتونم معامله باز کنم. مثلا اینجا ببینید دکمه ها رو ببینید، وقتی رو اوپنه، اوپن لانگ، اوپن شورت. وقتی روی کلوزه میشه کلوز شورت، کلوز لانگ. یعنی چی؟ کلوز شورت یعنی اگه یه معامله در واقع شورت دارم، اینجا کلوز شورت رو که بزنم لانگ باز میکنه، یعنی میاد اون معامله شورت رو در واقع اگر باز داشته باشم میبنده و تبدیل به لانگش میکنه و برعکس. گیج نشید، هج موده. همون حالتی که هر دو طرف بتونید معامله باز کنید. اینجا یه قیمت دارم، یه انواع اوردر دارم که تو بخش پیشرفته بهش میرسیم. فعلا همه اوردرهای من از نوع لیمیت بود. لیمیت یعنی قیمت میدم، یعنی میگم رو فلان قیمت برای من معامله باز کن. اینم که اسلایدر مارجینه که این پایینم مارجین و لیکوید پرایس رو همین قبلش برام معامله میکنه. بذارید من کراس ایزوله رو هم بهتون یاد بدم و بعدش بریم TPSL رو با اون چک کنیم. ایزوله چیه؟ ایزوله اسمش روشه، یعنی جدا شده. یعنی این مارجینی که من میبردم تو معامله سری قبلی بردم 10 دلار، فقط خودش لیکوید میشه. یعنی دیگه اون 100 و خورده دلاره پشتوانه این نیست. اگر لیکوید شه فقط خودش. ولی فرقش چیه؟ اونجا لیکوید پرایس هم صفر بود، چون میتونستم تا 1000% برم تو ضرر به اندازه اون 100 و خورده دلار برم تو ضرر به اندازه بالانسم.
ولی اینجا فقط به اندازه $10 میرم تو ضرر. اوکی، بریم معامله لانگ باز کنیم از نوع ایزو. اینجا میخوام TPSL ادوانس هم بهتون آموزش بدم. TPSL ادوانس یعنی قبل از اینکه معامله باز کنم TPSLش هم ست کنم، بگم آقا همینجا برام میزنه که چقدر سود و زیان میکنم. مثلا بیت کوین بره $120,000 برام ببند، بیت کوین اگر اومد $94,000 هم برام معامله رو ببند. خب اینجا میتونم از قبل اینا رو ست کنم. $10 میبرم تو معامله از نوع در واقع کراس ایزوله، ببخشید. خب $10 میبرم تو معامله از نوع ایزوله. ببینید اینجا لیکوید پرایس هم دیگه صفر نیست، برسه به 94,900 خورده ای میشم منفی $10 و معامله بسته میشه و لیکوید میشه. حالا من میتونم استاپ بذارم که قبل از اینکه اصلا برسه به قیمت لیکوید پرایس هم از معامله خارج بشم. این فرق ایزوله و چیز بود. و اینجا هم 2 تا اوردر SLTP که من ست کردم رو برام اینجا اضافه کرده، یعنی هر وقت به این قیمت ها برسه خودش اتومات معامله رو میبنده. اینم از این شد محیط فیوچرز. ایزوله باز کردیم، ترید کردیم و تمام قابلیتاش رو یاد گرفتیم. چارت هم بهتون نشون دادم، اینم چارته و اینجا هم یه سری ستینگز داره که خودتون میتونید برید توش بچرخید. مثلا تنظیمات داره، این پاپاپی که برای کانفرم اوردر میاد و میتونید تنظیم کنید، نمیدونم تمو میتونید تنظیم کنید، اون دینگی که میزنه موقع باز کردن اون صدا رو تنظیم کنید، حالت هج مود و سینگل اسست رو میتونید ست کنید و همین. با محیط فیوچرز آشنا شدیم، معامله هم باز کردیم. توی بخش بعدی میخوام این معامله رو من میبندم، کلش رو میبندم. توی بخش بعدی میخوام بهتون یاد بدم که چطور معاملات پیشرفته تر باز کنید. اسکیل این، اسکیل آت، یعنی ورود پله‌ای، خروج پله‌ای رو انجام بدید. TPSL پیشرفته ست کنید، یعنی بخش و سیگنال خوانی یاد بگیرید. از این بخش شما میتونید بیاد و سیگنال های فیوچرز و اسپات رو چک کنید و هر کدومو که میخواید بخونید و در واقع تو فیوچرز باشون پوزیشن باز کنید و ترید کنید. دمتون گرم، پرسود و موفق باشید. تا بخش بعدی، خداحافظ.